سلام دوستان عزیزم، به چنل یوتیوبم خوش اومدین. انشاءالله که حال دلتون عالی باشه. میخوام درباره ایام فاطمیه بگم که سه‌شنبه اولین روز ایام فاطمیه است. میخوایم با هم نذر نمک انجام بدیم. نذر قوی نمک برای خانم فاطمه زهرا. 5 بسته نمک میخری، رو هر کدوم یک بار آیت الکرسی 5 مرتبه هم صلوات میفرستی. بعد نمک ها رو میذاری کنار. روز شهادت خانم فاطمه زهرا انشاءالله حاجت روا شدی پخش میکنی. نذر نمک ردخور نداره دوستان. نذر نمک خیلی قویه. حتما انجام بدین. چله خانم فاطمه زهرا. اگر تا حالا چله نگرفتی، اگر تا حالا حاجت نگرفتی، مشکل داری، گرفتاری، کافیه این چله رو از 13 آبان که روز اول ایام فاطمیه است با من شروع کنی. نیت میکنی به نیت حل مشکلاتت. هر مشکلی داری، هر گرفتاری داری، کافیه که این چله رو شروع کنی به مدت 40 روز. هر روز 1 مرتبه سوره کوثر رو میخونی و 5 مرتبه هم صلوات میفرستی و هدیه میکنی به خانم فاطمه زهرا تا 40 روز. انشاءالله که حاجت روا میشی. پس از 13 آبان چلمون شروع میشه. یادتون نره اگر گرفتاری، مشکل داری، حاجتمندی، حتما این چله خانم فاطمه زهرا رو شروع کن. اگر دوست داری همیشه رزق و روزیت فراوون باشه، همیشه سلامت باشی، دلت خوش باشه، گرفتار نشی، محتاج کسی نشی، کافیه این 2 ذکر رو همیشه بگی. یکیش الحمدلله، یکیش استغفرالله. حتما هر چقدر میتونی از صبح تا غروب این ذکرها رو بگو. الحمدلله، استغفرالله. برای رزق و روزی فراوون حتما استغفرالله رو یادتون نره. من هر روز بخونین دوستان که واقعا حاجت روایی داره، واقعا رزق و روزی میاره تو خونه زندگی آدم. اگرم مغازه داری مشتری نداری، مشتریت کمه، کافیه وقتی مغازه رو باز میکنی 100 مرتبه بگی استغفرالله و 10 مرتبه سوره انا انزلنا رو بخونی. عزیزانی که بیماری ناعلاج دارن، خدای نکرد، یا کسانی دارن عزیزانشون مریضن، چی میبری دکتر خوب نمیشه، مریضیشون ناعلاجه، خدای نکرده، میخوایم با هم این دعای جوشن کبیر رو براش بخونیم. کافیه دعای جوشن کبیر فراز 51 رو براش بخونی. هر روز بخون، هر روز بخون، انشاءالله که مریضت شفا پیدا میکنه. برای شفای مریض دعای جوشن کبیر فراز 51 رو هر روز برای مریضت بخونی. 10 مرتبه، 20 مرتبه، هر چقدر میتونی براش بخون. انشاءالله که شفا پیدا میکنه. فراوانی رزق و روزی و برکت چند تا ذکر بهتون بگم. میدونستی که برای رزق و روزی و برکت فراوان میتونیم آیات الکرسی رو بخونیم؟ هر چند تا میتونی بخون. 1 مرتبه، 2 مرتبه، 10 مرتبه، چون آیات الکرسی خیلی شیرینه، آدم دوست داره هی بخونه. چون آیت الکرسی آیات اعظم قرآنه و هر چقدر بیشتر بخونی مثل حرز عمل میکنه. دوستای عزیزم حتما آیات الکرسی رو زیاد بخونی. هر دردی داری، هر مشکلی داری، هر گرفتاری داری، کافیه آیات الکرسی رو بخونی. تو این ایام فاطمیه حتما روزی 1 مرتبه زیارت عاشورا بخون و اگر تونستی روزه هم اگر میخوای دلت نورانی بشه، حاجتت برآورده بشه، مشکلت حل بشه، گرفتاریت از بین بره، جوونت سربرا بشه، عاقبت بخیر بشی، همیشه صلوات بفرست.
صلوات صلوات صلوات. اعظم همه ذکرها و دعاها صلواته. کسی میخواد گناهاش بخشیده شه کافیه صلوات بفرسته. هر چقدر میتونی صلوات بفرست. روزید مثل سیل جاری بشه کافیه این نمازی که بهت میگم و بخونی. 2 رکعت نماز، رکعت اول 1 بار سوره هم، 3 بار سوره توحید. رکعت دوم 1 بار سوره هم، 3 بار سوره فلق، 3 بارم سوره ناس. سلام نماز که دادی تموم شد 5 مرتبه آیت الکرسی و 100 مرتبه هم صلوات میفرستی. این نماز به نماز صلات رزق معروف دوستان. حتما اگر رزق و روزیت کمه، گرفتاریت زیاده، این نماز رو بخون، نیت کن و بخون. یه دعایی هم میخوام بهتون بگم که خیلی مجربه، گشایش داره دوستان. با صداقت بدون شک از ته دل بعد از نماز صبح که نماز صبح رو خوندی، بعد از نماز صبح اول 14 مرتبه صلوات میفرستی و 40 مرتبه میگی یا مولا یا صاحب زمان ادرکنی و دوباره 14 مرتبه صلوات میفرستی. بفرست و گشایش رو به چشم ببین، رزق و روزی تو به چشم ببین که چقدر فراوون میشه، زیاد میشه. بعد از نماز صبح باشه حتما. یه نظری هم هست برای خانم فاطمه زهرا که تو ایام فاطمیه میتونی انجام بدی. یکم آرد بردار، روش 530 مرتبه صلوات بفرست. آرد رو نگه دار، وقتی که حاجت روا شدی حلوا درست کن، پخش کن بیرون. انشاءالله که حاجت روا میشی. خانم فاطمه زهرا دست رد به سینمون نمیزنه، حاجتمون نمیده، حاجت روامون میکنه. قرض داری، وام برداشتی، نمیتونی قرضت بدی، نمیتونی بدهی تو بدی. هر روز سوره عادیات و سوره تحریم رو بخون و معجزه‌شو ببین که چجوری قرضات داده میشه، بدهیت صاف میشه، گرفتاریت حل میشه، مشکلت برطرف میشه. سوره عادیات و سوره تحریم تا میتونی هر روز شبا داری میخوابی یه تسبیح بردار، 100 مرتبه بگو لا اله الا الله، 100 مرتبه هم بگو استغفرالله، بعد بگی بخواب. صبحم که بیدار شدی 100 مرتبه بگو لا اله الا الله، 100 مرتبه هم استغفرالله. ببین چه روز خوبی در پیش داری، چه رزق و روزی برات میباره، چه گرفتاریات خودش دونه به دونه حل میشه، مشکلاتت از بین میره، گرفتاریت حل میشه. فقط کافیه یه تسبیح برداری، یه تسبیح بذاری زیر بالشتت، شب که داری میخوابی ورداری 100 مرتبه بگی لا اله الا الله، 100 مرتبه هم بگو استغفرالله. خیلی آسونه دوستان، 2 دقیقه هم طول نمیکشه، 1 دقیقه هم طول نمیکشه. هر کسی حاجت بزرگی داره، کافیه 5 شنبه ها 100 مرتبه بگی یا فاطمه زهرا ادرکنی. ببین چجوری حاجت میگیری، حاجت روا میشی، مشکلت حل میشه با گفتن 100 مرتبه یا فاطمه زهرا ادرک. حتما انجام بده. این ذکر مخصوص 5 شنبه ها، هر 5 شنبه این ذکر رو بگو، خیلی هم آسونه. یا فاطمه زهرا ادرکنی. دوستان عزیزم، این روزا که ایام فاطمی است حتما 100 مرتبه یا فاطمه زهرا بگو، زیارت عاشورا بخون، نذر نمک بده، نذر آرد بده. انشاءالله که مشکلاتت دونه به دونه حل میشه. خانم فاطمه زهرا دست رد به سینتون نمیزنه. اگر با من آمنه گیلکی همراهی، چنل یوتیوبمو فالو کن. انشاءالله که سلامت باشین. التماس دعا.